ببین وضعیت قلب خوبه، فقط این داستانی که حالا مبنی بر سرفه هستش یه سری علتایی داره و میتونه داشته باشه. سردستشون همون آسم یا برونشیت مزمن میتونه باشه. حالا با توجه به که قبلا هم این داستانه مثلا وجود داشته، یه سری موارد خیلی غیر معمول دیگه هم هست که تو عکس چیزی دیده نشده. تو این چیزی که من اینجا چک کردم قفس سینه‌شو دیدم موردی نبوده. فقط با توجه به اینکه نوع دارو آس میتونه رو قلب اثر بذاره، قلب الان سالم هست، ولی بعد تزریقات و اون کارهایی که دکتر انجام میده واسهتون حواستون به تنفسش و اینا باشه. از چه بابت؟ تعداد تنفسش و نوع نفس کشیدنش باید آروم باشه. احتمالاً واسه تو یا قرص میذاره یا تزریقی انجام میده. معمولاً 48 ساعت تا 72 ساعت بعد استفاده هم این سرفه ها فروکش میکنه، ولی بعدش مهمه با اسپری اینا بشه این روند رو مثلا ثابت نگه داریم.